نازم، نسل قهرمان داری در سراسر دنیا، نام جاودان داری. اینجا کوهی بیرون است، یکی از دورترین نقطه های بهسود، جایی که کوهها شاهد صبر و ایستادگی مردمانش اند. از دل سنگ و برف، از میان راه های صعب العبور بابا، مردم با دستان پینه بسته اما دل پر از امید سرکی می سازند به سوی بامیان تا گرهی از رنج سالیانش بگشایند. پیر و جوان دوش به دوش هم با عشق و غیرت گام برمی دارند برای آبادانی، برای زندگی، برای فردای روشن‌تر. و این همه در حالی است که سالها نبود یک سرک معیاری و کمبود امکانات صحی جانهای زیاد را خاموش کرده است. اما این بار صدای امید از دل کوه برمیخیزد. سرزمین گلگونم، خاکت غرق در خونم، در غمت چو مجنونم، در غمت چو مجنونم. آری چو شریفینم، آری چو شریفینم. ای وطن تو را نازم، ای وطن تو را نازم، نسل قهرمان داری در سراسر دنیا، نام جاودان داری، نام جاودان